جنایتکاران جنگی آمریکا و رژیم صهیونیستی با وحشیگری دنیا را به جنگلی بیقانون تبدیل کردند. البته خوی حیوانی از برخی عادات ضد بشری این جانیان انسان نما بالاتر است. فقط از اینها برمی آید که مردان، زنان و کودکان بیگناه را به خاک و خون بکشند و بناهای فرهنگی تاریخی را تخریب کنند و ادعا کنند مدافع مردم هستند که از این کودک کشهای کودکخوار تعجبی ندارد. شما با حافظه تاریخی مردم نمی توانید بجنگید. حافظه‌ای که فقط و فقط شکست شما را از ابتدای پیروزی انقلاب اسلامی تا به امروز به یاد دارد. در این نبرد پیروزی با کسی است که ترس به دلش راه نداشته باشد. رزمندگان شجاع‌دل با غیرت و فرزندان عاشورایی فقط به پیروزی فکر می کنند و جز خداوند متعال از هیچ کس و هیچ چیز واهمه ندارند. این ضربات کوبنده و مقتدرانه ادامه خواهد داشت و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم. بچه‌های عزیز من، بدونید اگر درس نخونید نمیتونید تاثیرگذار خوبی باشید. به اینا میگفتم بیمایه فتیره، باید درس بخونید. دختران عزیزم، خانم‌های حاضر در جلسه عرض میکنم توجه بدید کسانی رو که در پیرامون شما هستند که مسئله حجاب رو یک مسئله دینی و اسلامی و زهرایی و زینبی بدونن. ابا عبدالله انی سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم الی یوم القیامه. ابناء الحسین صالح بعد صالح و صادق بعد صادق، این السبیل بعد السبیل، این الخیرة بعد الخیرة. در کرار مدد یا علی، ندارد حذر از کارزار. ای در کرار مدد، یه کجا دشمن بیبند و بار، یه کند بر نسبش افتخار، چون که گرفته است از آن اعتبار. در این حضرت مولا سیوار، ای در کرار مدد یا علی. باز بخوانید که خیبر چه شد، قلعه اشرار ستمگر چه شد، عاقبت دشمن حیدر چه شد. شکند گردنتان ذوالفقار، شیعه در این حضرت مولا سوار، حیدر کرار مدد یا. مردم شجاع و غیرتمند امروز در صحنه حضور پیدا کردند برای اینکه به ترامپ قمارباز و نتانیاهوی حرامزاده اعلام کنند ما تا زمانی
که از صفحه روزگار محو نشوید، پای کار، پای مملکتمون، پای خون رهبر عزیزمان هستیم. این سری با سریای قبل کاملا متفاوته و ما فقط به درک واصل شدن نتانیاهو رو میخوایم. ما هستیم تا زمانی که این جنگ به نفع مردم ایران تمام شود. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.